تاریخ زمین شناسی زمین نشونه‌های زیادی از تغییرات آب و هوایی جهانی رو به همراه داره. تغییرات دما، سطح تابش و شرایط جو زمین برای بعضی از گونه‌ها حکم نابودی و برای بعضی دیگه محرکی برای تکامل بوده. بعضی از انقراض‌های بزرگ تا 90% از گونه‌های زمان خودشون رو از بین بردن و حیات روی سیاره رو به مرز نابودی رسوندن. در 500 میلیون سال گذشته 5 فاجعه جهانی بزرگ اتفاق افتاده و در حال حاضر طبق آمارها ششمین فاجعه هم در حال به وقوع پیوستنه که سریع‌ترین مورد شناخته شده از نظر سرعت وقوع هم هست. اما روی کره زمین چه خبراییه و چرا زیست کره زمین انقدر سریع در حال تضعیف شدنه؟ بیایید با هم به کشف این موضوع بپردازیم. آب و هوای زمین مثل هر جرم آسمانی دیگه‌ای به ترکیبی از عوامل مختلف وابسته است. بعضی از این عوامل خارجی هستند، مثل تغییرات در فعالیت‌های خورشیدی یا تغییرات دوره‌ای در مدار سیاره. بقیه عوامل ناشی از خود زمینن. برای اینکه بفهمیم الان چه خبره و در آینده چه انتظاراتی رو باید داشته باشیم، باید به میلیون‌ها سال قبل برگردیم تا ببینیم چطور چهره زمین تغییر کرده و چه عواملی بر تغییرات آب و هوایی تأثیر گذاشتن. الان یه نمودار روی صفحه می‌بینید که تغییرات متوسط دمای زمین رو در طول 500 میلیون سال نشون میده. با جمع‌آوری داده‌ها از حفاری‌های مختلف در سراسر دنیا، دانشمندان تونستن آب و هوای زمین رو در هر دوره با دقت تعیین کنن. با دیدن کلیت قضیه میشه دید که دوره‌های طولانی و گرم به دوره‌های کوتاه‌تر سردی منجر شدن. در این دوره‌ها که بهشون دوره‌های یخبندان میگن، آب و هوا خشک‌تر و دما پایین‌تر بود و یخ‌های قطبی هم درست مثل الان جمع می‌شدن. هر تغییر جهانی در دمای متوسط زمین امتحانی برای ساکنانش بود و البته همه هم نمیتونستن از پسش بر بیان. تقریباً 66 میلیون سال پیش یک شهاب سنگ به قطر 10 کیلومتر به سرعت در حال نزدیک شدن به سمت زمین بود و فقط چند دقیقه بعد این شهاب سنگ جو زمین رو شکافت و به سطح زمین برخورد کرد. انفجار فوق‌العاده‌ای به قدرت میلیون‌ها بمب گرم و هسته‌ای زمین رو لرزوند. موج ضربه‌ای شدید ناشی از برخورد به زمین سنگ‌ها رو متلاشی و پراکنده کرد و دهانه عظیمی به قطر حدود 180 کیلومتر ایجاد کرد. بسیاری از تکه‌های سنگی به فضا پرتاب شدند و بعد از چند هزار کیلومتر دوباره به زمین افتادند و باعث آتش سوزی‌های وسیع در جنگل‌ها شدند. اعتقاد بر اینه که موج ضربه‌ای ایجاد شده به دور دنیا سفر کرده و زلزله‌هایی در دورترین نقاط ایجاد کرده و سونامی‌های عظیم سواحل قاره‌ها رو ویران کردن و صدها کیلومتر به داخل سرزمین‌ها نفوذ کردند و هر چیزی رو که سر راهشون بود به زیر آب بردن. 15 تریلیون تن دوده و گرد و غبار به هوا برخاست و بر روی زمین پخش شد. برای سالها زمین نور خورشید کمتری نسبت به معمول دریافت کرد و این باعث سرمایه شدیدی شد. طبق تحقیقات برای حداقل 16 سال بعد از فاجعه دمای متوسط زمین حدود 3 درجه سانتیگراد بود که 11 درجه کمتر از دمای فعلی بود. به همین دلیل اکثر گیاهان خشکی و آبی از بین رفتند و قحطی و گرسنگی عظیمی برای حیوانات به وجود اومد. تقریباً همه موجودات بالای 25 کیلوگرم وزن از جمله دایناسورهای غیر پرنده و مارهای آبی از روی زمین ناپدید شدند. بعضی از اونها نتونستن از خود فاجعه جان سالم به در ببرن و بعضی دیگه هم قربانی پیامدهای اون شدن. بدین ترتیب بود که دوره نوزیستی یا سنوزوئیک آغاز شد، یک عصر جدید در تاریخ زمین. برای 10 میلیون سال بعد که بهش دوره پالئوسین میگن، زمین داشت از این رویدادهای فاجعه بار بهبود پیدا میکرد. ابرهای خاکستر آتشفشانی به تدریج ناپدید شدن و دما به سرعت به سطوح بهتر و راحت‌تری برای موجودات رسید. به تدریج حیات به سرزمین‌های خالی از سکنه زمین برگشت، اما این بار گونه‌های کاملاً متفاوتی پا به عرصه زمین گذاشتند: گیاهان گلدار، پستانداران و پرندگان. پایان دوره پالئوسین با افزایش سریع دما همراه بود که عمدتاً ناشی از فعالیت‌های تکتونیکی در این دوره بود. آتشفشان‌ها در اقیانوس اطلس شمالی مقادیر زیادی متان و دی اکسید کربن را در جو آزاد کردند که غلظت اونها به 2000 ذره در میلیون رسید. چیزی در حدود 5 برابر اندازه امروز.
این گرمایش به عنوان آغاز یک دوره جدید به نام ایوسین شناخته میشه. این دوره حدود 56 میلیون سال پیش شروع شد و حدود 22 میلیون سال ادامه داشت. توی این زمان دمای متوسط زمین به طور قابل توجهی بالاتر از امروز بود و گاهی تا 28 درجه سانتیگراد میرسید. شواهد فسیلی نشون میده که در دوره ایوسین آب و هوای اکثر مناطق زمین نزدیک به مناطق استوایی بود و جنگل‌های انبوه بردار تا قطب‌ها کشیده شده بودند. در اون زمان نخل‌ها و خزندگان گرمادوست در منطقه امروزی اروپا زندگی می‌کردند. دلیل اصلی این امر به موقعیت مطلوب قاره‌ها در اون زمان برمیگرده. آمریکای شمالی و جنوبی توسط یک تنگه وسیع از هم جدا بودند و آفریقا و اوراسیا هنوز با هم تماسی نداشتند. بنابراین جریان‌های استوایی و جوی به راحتی میتونستند در سرتاسر زمین حرکت کنند و حرارت رو نسبتاً به طور یک نواخت توزیع کنند. همچنین فراوانی مواد عالی در حال تجزیه سطح دی اکسید کربن جو رو بالا نگه می‌داشت و این هم به گرم موندن آب و هوا کمک می‌کرد. به لطف شرایط ملایم و وفور غذا، پستانداران اون زمان رشد قابل توجهی کردند. از مخلوقات کوچیک کیسه دار که در سوراخ‌ها و درختان پنهان می‌شدند تا غول‌های با شکوهی به وزن 10 تن. همچنین توی این دوره بود که اجداد بیشتر پستانداران امروزی یعنی نخستی‌سانان باستانی، نهنگ‌ها و جوندگان به وجود اومدند. با این حال زمین همچنان به آرامی و به طور پیوسته تغییر می‌کرد. گسترش سرخس آزولا توی آبهای شمالی باعث شد دی اکسید کربن جو به تدریج کمتر بشه و هوا رو به سردی بره. حدود 34 تا 35 میلیون سال پیش یک افت ناگهانی توی نمودار دما مشاهده میشه. توی این دوره بین دوران ایوسین و اولیگوسین چند اتفاق مهم افتاد. اول اینکه قاره‌ها به هم برخورد کردند و کوه‌های بزرگی مثل هیمالیا، آپالاش، کارپات و آلپ سر بلند کردند که روی جریان‌های هوا تأثیر گذاشت. دوم اینکه وقتی فسیل‌ها رو بررسی کردند فهمیدند که توی این زمان یک نوع جدید فتوسنتز به نام C4 شروع به گسترش بین گیاهان کرده که خیلی کارآمدتر از نوع قبلی بوده. این باعث شد اکسیژن توی جو 2 تا 3% نسبت به مقیاس‌های امروزی بیشتر بشه و میزان دی اکسید کربن هم کمتر شد که در نتیجه باعث ضعیف‌تر شدن اثر گازهای گلخانه‌ای و متعادل‌تر شدن دما شد. سوم اینکه جابجایی صفحات زمین باعث شد که یک شکاف بین آمریکای جنوبی و قطب جنوب ایجاد بشه و یک جریان اقیانوسی بسته‌ای شکل بگیره که مانع از ورود هوای گرم به قطب جنوب شد. نتیجه این شد که دما در اون قاره به سرعت افت کرد و جنگل‌هاش جای خودشون رو به یخچال‌های بزرگ دادن. این اتفاقها شروع یک دوره جدید یعنی الیگوسین رو رقم زد که حدود 11 میلیون سال طول کشید. توی این مدت آب و هوای زمین نسبتاً پایدار و خشک و خنک بود، ولی نسبت به امروز کمی گرمتر بود. این روند ادامه داشت تا اینکه به دوره بعدی یعنی میوسین رسیدیم. اما حدود 14 میلیون سال پیش دوباره یک سرمایه ناگهانی به سراغ زمین اومد که بهش میگن اختلال میوسین میانی و احتمالاً به خاطر 2 عامل بود. اول از همه زمین در مسیر مداری خودش دوباره وارد فاز سرد چرخه‌های میلانکوویچ شد. چرخه‌های میلانکوویچ تغییرات دوره‌ای در میزان انرژی خورشیدی هستند که به زمین میرسه و به تغییرات موقعیت محور زمین و مدارش بستگی دارند. وقتی که کشیدگی مدار زمین بیشتر میشه و انقلاب زمستانی با نزدیکترین فاصله زمین از خورشید همزمان میشه، آب و هوای سیاره به طرز قابل توجهی سردتر میشه. این همون چیزیه که 14 میلیون سال پیش در دوران اختلال میوسین میانی اتفاق افتاد. به خاطر این سرما جنگل‌ها کم کم کاهش پیدا کردند و ساوانا و استپ‌ها جاشون رو گرفتن. این موضوع باعث شد که گیاهان گلدار با فتوسنتز C4 بیشتر بشن. در نتیجه دی اکسید کربن توی جو به شدت کم شد و دما افت بیشتری کرد. برای درک فرآیندهای طبیعی این دوره خوب یادمون باشه که ساوانا و زیستگاه‌های مشابهش سیستم‌هایی با تولید زیستی بالان. 1 کیلومتر مربع از ساوانا سالانه 1500 تن زیست توده تولید می‌کرد. تقریباً معادل با موجودات زنده‌ای که اونجا زندگی می‌کردند. علف‌های مغذی با طول عمر کوتاه علفخوارها رو تغذیه می‌کردند و باعث می‌شدن مواد مغذی از جمله کربن به سرعت بازیافت بشن.
در نتیجه افزایش مساحت ساوانا باعث شد که میزان دی اکسید کربن در جو کمتر بشه و دمای هوا هم بیشتر کاهش پیدا کنه. به مرور زمان و در طول چندین میلیون سال میانگین دمای جهانی حدود 6 درجه پایین اومد. از 17 درجه به 11 درجه سلسیوس رسید و همین باعث انقراض بیشتر گونه‌های بزرگجثه اون دوره شد. حیوانات قابل توجهی مثل فیل‌ها و نیاکان اسب‌ها به نام هیپاریون توی این زمان زندگی می‌کردند. بزرگترین گوشتخوارها هم آمفیسیونیت‌ها و کفدار دندان‌ها یا های انودون‌ها بودند که تا نیم تن وزن داشتند. با توجه به نمودار به راحتی می‌بینیم که از زمان اختلال میوسین میانه زمین به تدریج و به طور پیوسته شروع به سرد شدن کرد. نتیجه این روند رشد سریع یخچال‌های طبیعی در 2 قطب سیاره بود که حدود 8 میلیون سال پیش آغاز شد. یخچال‌های قطب جنوب به سرعت رشد کردند، یک لایه یخی دائمی روی اقیانوس منجمد شمالی شکل گرفت و جنگل‌های گرینلند به سرعت ناپدید شدن و جای خودشون رو به یخچال‌ها دادند. اما چالش اصلی هنوز در راه بود. حدود 2.6 میلیون سال پیش کاهش دما سریع‌تر شد. توی این زمان جابجایی‌های قاره‌ها و کاهش سطح دریا باعث شد باریکه پاناما شکل بگیره و تنگه بین آمریکای شمالی و جنوبی بسته بشه. نتیجه این بود که آب‌های گرم اقیانوس آرام دیگه نتونستند با جریان‌های اقیانوس اطلس ترکیب بشن و دما توی اقیانوس اطلس کم کم افت کرد. در زمین اون زمان کوههای راکی که خیلی بزرگتر شده بودند مانع جریان‌های هوای گرم شدند و باعث به هم خوردن گردش حرارت در سیاره شدند. این مسئله باعث شد تغییرات دمای فصلی در بیشتر نقاط زمین بیشتر بشه و رشد یخچال‌ها به طرز قابل توجهی افزایش پیدا کنه. تقریباً همون زمان تغییر میدان مغناطیسی معکوس به نام گاس ماتویاما رخ داد که در اون قطب‌های مغناطیسی زمین دوباره جابجا شدند. برای 15,000 سال میدان حفاظتی زمین 4 برابر ضعیف‌تر از الان بود و این منجر به انقراض چند خانواده از موجودات دریایی و جلبک‌ها شد. این اتفاق باعث شد بتونیم از شروع یک دوره زمینشناسی جدید به نام پلیستوسین صحبت کنیم. یخچال‌ها به عنوان ویژگی بارز این دوره شناخته شدند. اونها پیشروی می‌کردند و بعضی وقتها تا 30% از سطح زمین رو می‌گرفتند و بعد به سمت قطب‌ها عقب نشینی می‌کردند. اما هیچ وقت کاملا ناپدید نمی‌شدند. نیمه اول پلیستوسین خیلی یک نواخت بود و دوره‌های گرمایش و سرمایش هر 41,000 سال یک بار رخ میداد. این دوره‌ها خیلی به چرخه‌های میلانکوویچ نزدیک بودند. به همین خاطر دانشمندان فکر می‌کنند که دلیل این نوسانات طبیعی احتمالاً مدار زمین بوده. حرکت یخچال‌ها و تغییرات آب و هوایی به طور ناگزیر بر گیاهان و جانوران تأثیر گذاشت و ساکنان سیاره را تغییر داد. سرمایش جهانی باعث شد بسیاری از گیاهخوارها پوشش پشمالو داشته باشند و بزرگتر بشن تا بتونن سرما رو تحمل کنن. اینطوری بود که ماموت‌ها، ماستودون‌ها، کرگدن‌های پشمالو و دیگر غول‌های گیاهخوار به وجود اومدند. گوشتخوارها هم مجبور بودند که تغییر کنند. مثلا در آمریکای شمالی خرس‌های قطبی بزرگی بودند که وزنشون به 1200 کیلوگرم میرسید. 3 تا 4 برابر بیشتر از خویشاوندان امروزیشون. کمی پایین‌تر به سمت جنوب گرگ‌های خطرناکی زندگی می‌کردند که اندازشون حدود 2 برابر گرگ‌های امروزی بود. گفته میشه این شکارچی‌ها در گروه‌های 3 یا 4 تایی شکار می‌کردند و به خاطر قدرت و هماهنگیشون میتونستن بوفالوها رو شکار کنن. در همین حین حدود 1 میلیون سال پیش دوره یخچال‌ها دچار اختلال شد. چرخه‌های سرمایش نامنظم شدند و مدت زمانشون به طرز قابل توجهی افزایش پیدا کرد و به طور میانگین به 100,000 سال رسید. این باعث شد تفاوت دما بیشتر بشه و ضخامت یخچال‌ها هم تغییرات بیشتری داشته باشه. این تغییر به نام انتقال میانه پلیستوسین شناخته میشه، اما علت‌هاش هنوز به طور کامل مشخص نیست. یکی از دلایل ممکنه این باشه که یخچال‌های قبلی در حین حرکت لایه‌های خاکی رو که بر روی سنگ پایه در ارزهای جغرافیایی شمالی بودند پاک کردند. یخچال‌های جدید روی سنگ‌های لغزنده‌تری مثل گرانیت و بازالت یخ زدند و این باعث اختلال در چرخه‌های قبلی شد. یک دلیل دیگه هم میتونه مسدود شدن تنگه بیرینگ باشه که به خاطر کاهش سطح دریا و افزایش یخچال‌ها اتفاق افتاد. این رویداد حدود 900,000 سال پیش اتفاق افتاد و باعث شد آب سرد اقیانوس آرام دیگه نتونه به اقیانوس قطب شمال بیاد. این مسئله باعث کاهش دما و افزایش سرما شد.
همچنین در طول دوره پلیستوسین اجداد انسان‌های امروزی به آرامی در سرتاسر جهان پخش شدند. محقق‌ها شواهدی از چندین مهاجرت جهانی و بسیاری از مهاجرت‌های کوچکتر ثبت کردند. این قبایل قدیمی به عنوان جمع‌آوری کننده‌ها و شکارچی‌ها سرزمین‌های جدید رو کاوش می‌کردند و با هم رقابت و جفتگیری می‌کردند و در سرزمین‌های مختلف تقسیم می‌شدند و در نتیجه باعث شکل‌گیری اشکال مختلفی شدند. بعضی‌ها فقط استخوان‌ها و زیستگاه‌های متروکه‌ای را از خودشون به جا گذاشتند، بعضی‌ها هم شانس بیشتری داشتند. این بازمانده‌ها اجداد همه انسان‌های مدرن امروزی شدند. پلیستوسین پایانی که به عنوان پلیستوسین فوقانی هم شناخته میشه از 129,000 سال پیش شروع شد و 117,000 سال ادامه پیدا کرد. این دوره زمان بیشترین سرمایش و بزرگترین یخچال‌ها بود. در یک جنگ سخت برای بقا اجداد انسان‌های مدرن به نام کرومانیون همه جوامع انسانی دیگر را نابود و یا جذب خودشون کردند. در تلاش برای فرار از خطرات، قبایل قدیمی به فراتر از اوراسیا و آفریقا گسترش پیدا کردند. به لطف یک گذرگاه زمینی در جایی که امروزه تنگه بیرینگ وجود داره، اونها در چند مرحله به آمریکای شمالی وارد شدند و به این ترتیب اجداد قبایل زیادی از سرخ پوستان شدند. تقریباً همون زمان چند هزار کیلومتر پایین‌تر کاهش سطح دریا راهی به استرالیا باز کرد و به این ترتیب حدود 50,000 سال پیش انسان‌ها به این دنیای جدا افتاده هم رسیدند. انسان‌های پیشا تاریخی به خاطر نداشتن دانش سیستماتیک از محیط زیست نتونستن عواقب بلند مدت کارهاشون رو درک کنن و با طبیعت به شیوهی کاملاً بهره بردارانه رفتار کردند. استرالیا به عنوان یک بهشت سبز پر از طعمه‌های آسون به نظر می رسید. جانوران غول‌پیکر و کندزن مثل دیپروتودون‌ها و پالرچستس‌ها که به آدم‌ها عادت نداشتند نتونستند در برابر شکارچیان جدید که باهوش و در تعداد زیاد بودند مقاومت کنند. فقط 10,000 سال بعد بیشتر حیوانات استرالیا که بزرگتر از 45 کیلوگرم بودند منقرض شدند. بومیان استرالیایی برای شکار این جانورها به شدت به سوزاندن گیاهان پرداختند و آتش سوزی‌های شدیدی به وجود آوردند. اکثر طعمه‌هایی که به این روش شکار می‌شدند از دست می‌رفتند و منطقه سوخته بیشتر به یک نیمه بیابان با علف‌های کم پشت و درختچه‌ها تبدیل می‌شد. آب و هوای استرالیا خشکه و خاکش خیلی حاصلخیز نیست. بنابراین وقتی یک جنگل نابود میشه نمیتونه خودش دوباره رشد کنه. در نهایت وقتی سطح دریا دوباره بالا رفت، استرالیایی‌ها روی یک قاره خشک گیر افتادن و نتونستن جمعیت رو به خوبی تغذیه کنن. بعد از نبردهای شدید و قحطی‌های طولانی، جمعیت به سطح بهینه‌ای رسید، اما راه به سوی تمدن بزرگتر برای قبایل محلی بسته شد. تصور میشه پلیستوسین حدود 11,700 سال پیش با پایان آخرین دوره سرمایش تموم شده. یخچال‌ها عقب نشینی کردند، سطح دریا 35 متر بالا رفت و بعضی مناطق زمین زیستگاه‌های خاصی رو توسعه دادند که قبلا دیده نشده بودند. بهترین نمونه‌هاش وادی نیل و بین النهرین بودند، ولی واقعاً موارد بیشتری وجود داشت. فراوانی آب و خاک حاصلخیز برای دانه‌ها که بسیار مغذی‌اند مساعد بود. قبایل اطراف دیگه لازم نبود به دنبال غذا بگردند. نعمت‌های طبیعت به وفور در دسترس بودند. اینطور بود که سبک زندگی جمع‌آوری کننده ها به شکل دائمی یا مستقر شکل گرفت و بعداً به کشاورزی تبدیل شد. ویژگی کشاورزی اینه که محصولاتش نیاز به پردازش و ذخیره سازی دارند. این نیاز باعث شد که ساخت و ساز و سفالگری توسعه پیدا کنه و بعداً به فلزکاری برسه. اینطوری بود که تاریخ تمدن‌های باستانی شروع شد. فناوری به تدریج پیشرفته تر شد و تأثیر انسان بر محیط افزایش پیدا کرد. جنگل زدایی و شخم زدن، آبیاری و زهکشی، صنایع سمی و رشد شهری به تدریج محیط زیست اطراف سکونتگاه‌های انسانی را تخریب کرد. با این حال برای مدت طولانی این تغییرات محلی بودند و قرنها طول کشید تا غیر قابل برگشت بشن. این وضعیت به سرعت در قرن 18 و با شروع انقلاب صنعتی تغییر کرد. تعداد روزافزون کارخانه‌ها منجر به افزایش چشمگیر گازهای دی اکسید کربن شد. همچنین اکسیدهای گوگرد و سایر موارد در اتمسفر رها شدند و با بخار آب ترکیب شدند و اسیدهای قوی تشکیل دادند.
این ترکیبات تهاجمی در خاک و آبها جمع شدند و به تدریج زمین را غیر قابل سکونت کردند. نیمه دوم قرن 20 شاهد افزایش سریعتری در گازهای گلخانه‌ای بود. ده‌ها هزار نیروگاه و کارخانه در سرتاسر جهان ساخته شد و افزایش سطح زندگی و پیشرفت‌های فناوری باعث شد حمل و نقل موتوری رواج پیدا کنه. شاید به نظر نیاد که خودروهای شخصی زباله زیادی تولید کنن، اما حقیقت اینه که به طور متوسط روزانه 15 کیلوگرم دی اکسید کربن تولید میکنن. این مقدار به 5.5 تن در سال میرسه و اگر در نظر بگیریم که در حال حاضر حدود 1 میلیارد خودرو و 400 میلیون کامیون روی سیاره است، واضحه که مجموع اینها به میلیاردها تن میرسه. همچنین به نیروگاه‌های حرارتی و کارخانه‌ها هم توجه داشته باشین که به آلودگی بیشتر سیاره کمک میکنن. در سال 2022 انسان‌ها حدود 38 میلیارد تن دی اکسید کربن در اتمسفر پخش کردند. بعضی اوقات میشنویم که این مقدار در مقایسه با گازهای آتشفشانی ناچیزه، اما این یک برداشت غلط و خطرناکه. اگه به داده‌های علمی نگاه کنیم، می‌بینیم که آتشفشان‌ها فقط 260 میلیون تن دی اکسید کربن در سال در جو آزاد می‌کنند. حدود 150 بار کمتر از تأثیر انسانی. اگه به نمودار سطح CO2 در جو نگاه کنیم، می‌بینیم که این سطح قبلاً به 400 قسمت در میلیون رسیده که حدود 35% بیشتر از کل تاریخ بشریته. آخرین باری که سطح دی اکسید کربن در جو زمین به این حد نزدیک بود حدود 5 میلیون سال پیش و قبل از عصر یخبندان جهانی بود و بدتر از همه این که این عدد در کمتر از 100 سال به این سطح رسیده و هنوز هم در حال افزایشه. اما این فرآیند چه تهدیدی ایجاد میکنه؟ اول از همه افزایش دماهای جهانی باعث میشه یخچال‌ها ذوب بشن که این مسئله همین الان هم داره اتفاق میفته. از اوایل قرن جدید سرعت ذوب بزرگترین یخچال گرینلند یعنی یخچال یاکوب شاون 4 برابر شده. هر سال لبه های اون بین 3 تا 7 کیلومتر به سمت داخل عقب نشینی میکنه. این روند در سالهای اخیر کمی کند شده، اما دانشمندان معتقدند این فقط یک وقفه موقتیه. همچنین گرمایش جهانی داره باعث ذوب شدن یخهای دائمی هم میشه. این موضوع باعث میشه بسیاری از سکونتگاه‌ها در ارزهای جغرافیایی شمالی غیر قابل سکونت بشن و ماهیگیری‌های دریایی به شدت تحت تاثیر یخپوش‌های ناپایدار قرار بگیره. باید به یاد داشته باشیم که یخهای دائمی یک یخچال سیاره‌ای غول‌پیکرن که میلیاردها تن ماده آلی در اونها منجمد شده. وقتی این یخ‌ها ذوب بشن، شروع به تجزیه میکنن و به دی اکسید کربن و متان تبدیل میشن که این خودش گرمایش رو بیشتر میکنه. محاسبات نشون میده اگه همه یخهای قطبی زمین ذوب بشن، سطح دریا 66 متر بالاتر میره. شهرهایی مثل نیویورک، سن پترزبورگ، شانگهای، لندن و خیلی های دیگه به صورت جزئی یا کاملا غرق میشن. کشورهای کامل و مناطقی مثل هلند، جزایر پولینزی یا شبه جزیره عربی ناپدید میشن. میلیون ها کیلومتر مربع از زمین‌های ساحلی زیر آب میره و زمین‌های حاصلخیز و سکونتگاه‌های انسانی اونجا برای همیشه نابود میشن. گرمایش سریع باعث تخریب بسیاری از مناطق میشه. آتش‌سوزی‌های جنگلی افزایش پیدا میکنه و بیابان‌ها بزرگتر میشن. ترکیبی از این عوامل به ناچار جهان رو به سوی یک انقراض جهانی جدید میبره و ممکنه که این روند حتی همین حالا هم شروع شده باشه. در 500 سال گذشته حدود 1000 گونه از جانوران بزرگ از روی زمین ناپدید شدند. بیش از 35,000 گونه از مهره‌داران، حشرات و گیاهان خشکی در خطر انقراضند. از جمله 40% از دوزیستان و 25% از گونه‌های پستانداران. این شامل گیاهان مهمی مثل موز و گونه‌هایی مثل زنبورهای عسل هم میشه. نابودی اینها میتونه دنیای ما رو برای همیشه تغییر بده که البته نه یک تغییر خوب. انسان‌های مدرن خودشون رو باهوش و متمدن میدونن، اما در بعضی مواقع رفتارهای غیر مسئولانه ای از خودشون نشون میدن که حتی از انسان‌های پیشا تاریخی هم بدتره. جاه طلبی غیر معقول و پیگیری سود یا قدرت بارها به فجایع زیست محیطی منجر شده و نشون میده که انسان‌های مدرن چندان از بومی‌های استرالیای پیشا تاریخی فاصله ندارن که سرزمین سرسبزی رو که به ارث برده بودن با دستان خودشون نابود کردن. اگر یاد نگیریم که از سیارمون مراقبت کنیم، در نهایت به شکل خفتباری در اون نابود خواهیم شد. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید.
اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما اون رو لایک بکنید و اگر هنوز تک ساینس رو توی یوتیوب سابسکرایب ندارید ما رو دنبال کنید تا اوقات فراغتتون رو با ما بگذرونید و لذت ببرید. تا یک ویدیوی جذاب دیگه از تک ساینس. بدرود.